مهمانان هست. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. جنابا خوش آمدید. خوش باشید. سلامت باشید. نور دیدن. خوش آمدید. خوش آمدید مهمانان عزیز. برای آمدنتان به هر یک شما تشکر زیاد. سلامت باشید. خوش باشید. مبارک. سلامت باشید دوستان. سلامت باشید. مرحبا. خوش باشید. خوش آمدید. مبارک زیاد. خوش آمدید. خوش آمدید جناب. خوش آمدید. سلامت باشید. خوش آمدید. نور دیدت حاجی سر. خوش آمدید. خیلی خوش باشید. خوش مبارک. خوش آمدید. زهرا جان در اینجا چیکار میکنی؟ تنها بودن میخواهم. البته مشکل است میفهمم. سمی مرا نفهمیدی؟ البته میفهمم برای با شخصی که دوستش نمیداری اویله‌دار میشوی. سمی با سر نکن. مایلش در حال غضبناک نشو. من در اصل به اینجا برای عذر پرسیدن آمدم. اکنون این موضوع رو میپوشیم، دیگر دوام نده. میلش؟ مایلش عزیزم. در واقع بسیار زیبا شده ای. تشکر. زهرا جان در داخل فوتیه تو است میدونی؟ آی نمیدونستم سلین جان، خوب شد که به یادم آوردی. چی شد با زهرا؟ چی رو فکر میکنی؟ سلین جان غضبی نشو. زاغ سیاه سمی نباشد پس کیست؟ زهرا جان کمتر بعد فوتیه همیشه به حال هم زاغ سیاه میگویم. چی کنم سلین جان، در دست من نیست. باید این رو فکر نکنم اما از فکرم دور ساخته نمیتوانم. بابایم رو بین چه خیلی خرسند است. با واسطه دومولوزیو میدونم. اکی اونم میآید؟ کمتر پس میآید. انشالله بابایم یگان مشکلی نمی کند. راستی نمیدونم. با فکری من بسیار عصبی می شود. عصبی هم شود به خاطر من یگان کار نمی کردگیست. امیدوارم. برادر تو عالم حیوانو تماشا کردگی؟ ای تو چی میگویی شوکت؟ رنگی سنجابکای افریقا رفتار میکنی. او میخرن کو شیر اومد گریزین. این زمان تو برادر همه خیر رفتار کردی. او تو دامادی برادر. خفه نشو برادر، من مانند تو کیف صفا ندارم. اون نلاست چیکار کردنش معلوم نیست. اما چه گفتی اون نمیگه؟ آقای اکرم نمونده بو چی قشوگانی میگیری تو؟ شوکت این اون نلاست چیکار کردنش معلوم نیست. میبینی که رسیده اومد. اون نل میده. اون نل گفتید؟ من نگفتم. این شوتون گفت. به خدا که من گفتم. آخر با این حال ابد می‌نگرم. غمگین است. بیچاره دختر کاش که اون نل هم در اینجا میبود. با همین خاطر گفتم. ای بخدای انگار قرضون نکنه. همین بابای اکرم تون بسیار انسانی پس بده. نه خود دارم خیلی روز هم مرده که نمونی که توی بیایه. در اصل نبودنش خوب است. اپای حالی هم بیامون شاد است. جونه که من در حقیقت بسیار غم میخورد. اما کمتر پس بسیار خرسند میشود. با خیر است؟ از بابایم پنهانی از نه اون را دعوت کردم. سورپریز در سرت مانا. لبای تو چی کردی زهرا؟ با خدا که بسیار خوب شده است. من هم عیناً همین را فکر کرده بودم. یک کانتا بزن ینگا برای ما سورپریز کلان شد در این روز. بسیار کاری خوب کردیم با خدا. زنه که به فکر اینده زور. بله.
مرا فهمیدی لیون؟ گوش کن، وقتی که به اونجا میرویم به حلی میگویی که ینگه خلطت رو من پوشیدم. ای سردارم، من این کار کردن نمیتوانم. در نزد مردم این گپ رو من چخیل میگویم. میگویی پسرم؟ یکی خانم سلین میشنود. مهم اویله من است. از شنیدن خانم سلین من شرم میدارم، لیکن به خاطر شما میگویم. البته که میگویی. این رو باید پیش از پوشیدن خلطه حلی فکر میکردی. سلین چی فکر میکند پروایی ندارم. در گوشش آس تک بگم نمیشود. خوش آمدید. مبارک شما. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش باشید. مبارک شما. خوش آمدید. تو چی میکابی اینجا؟ خوش باشید آقای اکرم. هیچ خوش نشدم. تو چی خیل به اینجا آمدی ها؟ ما از طرف داماد به اینجا آمدیم آقای اکرم. برای بیکس و بینوا نبودن دامولازیا رو نشان دادم به اینجا آمدیم. تو اول نبیره مرا میدوزی، بعد باشد شرم نداشته به فاتحش میآید؟ بی شرم و بی حیا. آقای اکرم آن یک خطا بود فهمیدم. علاوه بر این در این باره من همش را به دامولازیا فهماندم. آخر لذت این خیل روزی خوب را از دست دادن معنا ندارد. بی این هم با دیدن روی تو لذت این روز رفت. چه کار کنم؟ شماره اسکوز می. مهم نیست. خوش آمدید. بلیس جان، من از همه بسیار رقص دامولازیا را با زور انتظارم. فهمیدم که در رقص همتان نداشته است. در برابر این دامولای مسجد هست. در حیرتم به خدا. اگر دامولازیا را در ساختکاری پروفسیونل بودنش را میدونستید، باز هم بسیارتر حیران میشدید. سمی جان، بسیار خرسند می نمایید ها؟ سیوال جان، این قدر زیبا شده ای؟ دفع شو از پیشم نمیک. ای یکم چیزی بد گفتم آخر، زیبا شده ای گفتم آخر. نمیک رو نباشد کردت میزنم رو. مایلش. باز همین نمیرسید. شب بخیر خانم سلین. شب بخیر. شما چی خیل؟ کاری تو چی؟ ها؟ کارت چی؟ یه خدای توبه. ای وی. اوه این چه خیل زن است. این تعبی دل من است. هیچ گپ را تاب نداده در روی آدم میگوید. آخر تو از من میشوی سلین. تشکر. یک دقیقه سردارم ینگه هلی را فریاد کنه در همینجا میفهمانمش. کنی پیش رو لیون. رفتیم. دوستان عزیز، میهمانان گرامی، به مراسم فاتحه نبیره بسیارم دوست دارم زهرا، این چونین داماد شونده من دامولازیا، مهمانان عزیز خوش آمدید. مبارک شود. من بسیار میخواستم که دامولای سوخته بودن شوهر شونده را برآمده با صدای بلند بگویم، اما میترسم که سمی را از دست میدهم. همینم کار شد. گپ را کم کن راهگر. اون آلیزدیمیر؟ بله منم. بخشش فرمان مخصوص آقای اکرم است.
شما در آمده نمیتوانید. خیلی من در آمده میتوانم. نام شما چیز میگویید؟ نام من لمت روزیبک. تو به داخل در آمدن نمیخواستی کو؟ ای سردارم آخر بیانگه اهل گفتنی بودیم کو، خلط شما پوشیدم. در پیش همه گپ زدن نمیخواستی کو؟ سردارم شما رو به درون در آمدن نمیمونند، من در آمده خودم گپ میزنم. ای بی شرف، از برای سیلین ها؟ توبه کنید سردارم، این خیلی نیست. شما رو باشد خانم سلین اشاره مونده است در آمده نمیتوانید. خودش چی گپ است برادر؟ من اویلم را دیدن میخوام، یک طرف استید؟ خواهش میکنم. چی گپ است؟ ای صغیره، اکنون در حضور شما انگشترین ها را میاندازیم. ها بله، انگشترین ها را بیارید. در حال میارم بابا جان. خوب شد که به من گفتی که زهرا اونل را دعوت کرده است، اگر نمی گفتی همش برباد میشد. خواهر عزیزم، چقدر وقت دیگرم مانده است دکتر؟ سلامتیتان روز به روز خوب شده ایستاد است آقای اکرم. بسیار هم خوب. یعنی گفته میتوانم خطر را پسی سر کردید. دکتر جان، از شما یک خواهش دارم. مرحمت بگویید. این وضعیت را در حال حاضر عائله‌ام نداند بهتر است. وقتش بیاید من این را خودم به آنها میگویم. از شما خواهش میکنم در این خصوص لطفاً به هیچ کس سخن نگویید. مایلش آقای اکرم، چه خیلی که شما خواهید. تشکر زیاد. خوش باشه. تا بازدید. اگر زهرا این را فهمد با داملازیا عائله دار نمی شود. خدا به من انداختن انگشترین های نکار را هم نصیب میکند انشاءالله.
اما ممکن نیست گفته ایستادم اویلم رو دیدم بخواهم خوش میکنم و برو بروی ای بچه من پولیس هستم گفتم شما چیکار کرده ایستاده؟ یک طرف ایستید جناب به شما میگویم ایستید بله زنک جان عزیزم التجا میکنم مرا ترک نکن تو را بسیار دوست میدارم اونال این آدم را کی دعوت کرد؟ من دعوت کردم بابا جان. چرا این کار را کردی؟ چرا این کار را کردی؟ به من دست نرسان گفتم. آروم شو بروید نباشد پلیس رو چیغ میزنم. خوش میکنم و بیرون بروی بچه بگی دست اکرم در قطعی سنش گرد داده ایستاده است عزیزم در خانه یکون زنی دیگر نبود قسم میخورم خلط تو را لوینت پوشیده بود بله ینگه هلی سردارم راست میگوید خلط شما را من پوشیدم بله سردارم باشد تماما بیگناه است لیکن در نزد خانم سیلن آبروی نبودگیم ریخت به خدا هیچ گپ نه به خاطر سردارم خوش شود بله این شاگرد اونال درباره خلط گپ زده ایستاده است این چی گپ ها؟ نمیدونم بابا من هم نفهمیدم عشقم من تو را فریب ندادم قسم میخورم که هیچ فریب ندادم تو را بسیار دوست میدارم التجا میکنم به خانه برگرد ینگه وجدان انسانم سردارم شما را دوست میدارد ایلو با این خلطت رو من پوشیدم لیکن آن رو شسته خوش کرده در بالای میز گذاشتم خانه‌تون تازه و پاکیزه نگاه میدارم لیکن سردار اونال آدمی بی‌تمیز است که تمام خانه را به ترتیب نگاه میدارم شما قطعی چه خیلی توقت میکردید تو چی گفتی استاده ای به حق با این همه بی‌تمیزش نگاه نکرده سردارم شما را بسیار دوست میداره ینگه محافظان اینا را از اینجا بیرون کنید سردار بگویم از پلیس هستم پلیس بگید دستم چی بگید شما بگید شما خورمه دیگه وای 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 دیدی نمک ای پسر دنیا را انا همین زنانی داره میکنن باز میگوین که مردانی داره میکنن به حال گرفتار شده این کمیسر اونال نگر این کار بینه ای نگو اکا با خود عینان همین طور است گویا همه در دست همین هاست راست میگوی اکا بابا جان التماس زورو در این باره التماس نکن فهمیدی؟ بی اجازت من او را به اینجا دعوت کردی به خاطر فاتحه چیزی نمیگویم اما اونال را به اینجا قبول کردن نمیتونم خفه نشو داماد بیایید خورسندیمان را دوام میدیم مرحمت مبارک سلامت باشید ای سردارم اینقدر آدمی پسته که هر دومونه اغریستان بیرون کردن شوی قیسنگلت اقلا یک سخن نکرد نامرد روی باجت سیاه من اون شخص رو ندیدم تو او رو کی دیدی؟ سردارم منم باجه شما رو ندیدم نه که باجه برای همین قدر روز است یا یردم میتا راست میگویی گویا باجه من میشود حیف است حیف ما را از داخل بیرون کردن هیچ کس آواز نبرآورد شوکت آن دو کس رو نگاه کن دیگر به درون ندرآیند برادر تو آروم شو کمتر آزاد باش دیگر به داخل نمیدارند دیدیم گپ زدند وای پسر تو چی اینقدر بی‌پروایی یکی باز آیند اما چه تو در مخی روز ما در قراول میمونیم ما دم فورکی کمتر یک رقص بازی کنم شوکت از برای خدا دهانت رو پشت زد رو یا توبه
همه کسای اشتیایتان. تشکر. دامولوزیو با شما سلام رسونده گفت انا کمیسر اونال باید همینجا ندروه یکی بیادابی کرده جزیر نکنه توی با. دامولوزیو از شما خواهش کرد که در نزد در قراری کرده همون دو بیاداب رو نمونید که به درون درایم. بخیزه اکره. مهره گفت. بله هر دوی شما بخیزه تو دم بگیر هر دوی شما. چی یعنی ما در بیرون انتظار میشویم؟ ابا چه تو کاری و گم این گپی من نیست گپی دامولوزیو هست. بگیرین نگیرین من فرق نداره آخی. ابا چه وظیفه شما بخیزین؟ چه خیل وظیفه؟ نشونیده آنها گفتن که پلیسن ما چه خیل با آنها مانع شویم؟ اکجان مرا گوش کن در سلطنه میچی نمونده آخی اوقات دیم نمیورن خلیل ایرا بفهمون یک بار برای هم دامولاتون خدمت کنیم برای هم یک بشینه هیچ چی گپ نمیشه بگو که نداریم تمام ایرج میگن که خدمت کو در توی یک از که در توی خدمت کنم یا خدایا توبه این چه خیل کار است نفهمیدم آخر برای همجا که خلیل میفهمه من به نزد استادم روم یا نه تو بشی همجا دم بگی تمام پیش دامولو نره با سوال بتی فهمیدی مایلش گپ نیست بچه اشتی تو چقدر جفتی مناسب بسیار زیبندند. بله مادر جون بسیار زیبنده است ماشاءالله بیتول دخترم چی شد؟ هیچ گپ نیست مادر جون من دامولوزیو رو با زهرا تبدیل کرده به خانه میروم مگر این خیل میشود آخر نو اومدی یک جای میرویم مادر جون لطفا آخر شما باید میوید من امروز بسیار خسته شدم و پای ایستاده نمیتوانم میدونید اگر خواهش دامولوزیو نمیبود من نمیومدم خیر میلش من رفتم همراهت رو نه عزیزم نه ای در اون رستوران دو کس سور کردن همه کجا رفتن دیدین؟ کمی پیشتر اونها رو با بیرون برآوردیم ایرج رفتیم بیتل جان کمی دیگر می ایستادی چرا رفته ایستادی؟ بخشش در حقیقت رفتنم در کار است و شما خرسندی خواهانم خوشبخت باشید تشکر زیاد عزیزم در حقیقت تشکر زیاد خانم بیتل خواهش میکنم ما را بسیار خرسند کرده تا بازدید اجازه دید گسل کنم هیچ چیز لازم نیست تشکر لطفا مشکلی نیست من میبرم زحمت نکشید من خودم میروم تا بازدید نرزمانی شب خوش خواهر جان سردارم عجب از شوبه اموسا را جیغ زدن مهمانخانه رو احاطه کنیم چه خیلی میشوه ما رو که از توی پیش کردن ما تویشان رو ویران میکنیم سفسته نگوی با کدام دلیل اینجا را احاطه میکنیم حاضر همین خیلی زو کش دیستم که اون هستن ایرج خیر در اینجا باشن چیکار کنم ما چی مگر محافظ هستیم خلیل این خیلی چیزی سفسته را ندیدم ایرج سونو سخن دامولا بر زمین نگذار که خدا میزنم اکنون همه برعکس بیایید همه مرحمت شما هم من زود میایم تو اینجا چی کار میکنی شوکت؟ آخر من با تو چی گفتم؟ ای برادر آروم باش من نو رفته حال میکنم گفتم که این اکاها خلیل و ایرج بودن کو ما حال میکنیم تو از خفای کار چه گفتم من باز اونها رو گوش نکردم چشمانم در همون جا است برای بوبوی اکرم فریاد دارم من میدونم چیکار کنم مخی ها بچه شوکت اگر یکون چیز رخ دیاد به همش تو جواب میدی ای برادر گفتم همش حال میکنم ای برای گمشه پس کارد چه ای توبه ای پروردگار بخشش انتظار کنندم بیا زفر جون بیازنه اون ندم بسیار عیب شد آخر او رو من دعوت کرده بودم خواهی نشوید شوکت رو نگاه میکنی شما همین رو گپ زده ایستاده بودی؟ یعنی همه خیلی بیم هیچ خیلی که نباشد دروغ هم باشد فاتحه من هم هست من هم غمگین شدم تشکر زیاد دامولوزیو شما بسیار انسانی خوب هستید خواهش میکنم خانم زهرا کمی خنده کنید همه ما رو نگاه دارد
آفرین مبارک شد آفرین مبارک شد. تنها دستش را داشتم دستند از گفته بود. اون لحظه حس میکنی، قلبت میداند، میفهمی گفته بود. این حس بسیار ناجاست. چشمانش مانندی چشمان زاغ سیاه است. نه چه سفسطه میگویم، این آخر داملازیو است. منم زهرا، حس های دروغ نیستم، آن منم. دامولازیو رو بینیم چخیل میرقصد. این چخیل دامولو است. دخترا لباس زهرا کمی محکم نیست مگر؟ بله با فکرم کمی محکم است. چه علاقه دارد؟ این رو از کجا برآوردی؟ دامولازیو فشار آورده باشد. بگذار کمی فشار آورد، آخر به امام مسجد اویله دار می شود. عزیزم زهرا را هیچ کس به هیچ کار مجبور کرده نمیتواند. آخر چی دونم؟ و فکرم استیل زهرا هم دیگر بود. به خدا بسیار زیبید است. طرزی از همه خوب طرزی به خودت زیبنده است. همین خیلی جانم. معلوم نیست سیرین جان. یعنی اگر دامولازیو زهرا رو به اویله دار شدن راضی کرده باشد، برای مال پوشیدن هم راضی میکنه. نه این قدر هم نه. تشکر. جواب نمیدید. مانند بابایش یک رب است. سردارم عجبا من به داخل در آمده بیانگه هلا گویم که شما او رو انتظار هستید هر دوتون در سر به سر کنم چخیل است. این رو چخیل میکنی؟ سردارم نام من لوین، پروفیسیونالم، او طرفش کاری من دیکک. دیدی چورچشمش برفت. بیا بریم خبر بتیم. ای خدای بزرگ من. ایرج زنوک رفتیم. یا پنج خانگه دارم یا ستاریکس. مرحمت. تشکر. بسیار خوب رقصیدید. دامولازیو شما رو مخصوصا تبریک میکنم. ما رو بسیار در حیرت گذاشتید. زهرا جان اگر اجازت باشد با داماد رقص کرده میتوانم؟ لبای
خفه نشوید خانم ملیس، من بغیر از زهرا با کسی دیگر رقص نمیکنم. چرا آخر؟ معلوم است که دامولا هستم، در اینجا زیبانده نمیشود. ها دامولا بوده است. اگر این درویگیت را برای دامولا بودنی سخصایت کرده ایستاده باشی هیچ حیرت ندارم. زهرا جان، اگر دامولا زیا اجازه دهد با من به رقص میبروی؟ بخشش اوزر، اکنون شما فاتحه شده اید که علاوه بر این باید به دامولا زیا اطاعت کنی. ها خفه نشوید، به شما خوشبختی ها خواهم. داماد با نبیرم رقص کرده میتوانم؟ البته آقا، مرحمت. دخترکا باش یک چیز گویم. این دامولازیا که زهرا رو در خونه محکم کرده دیگر به بیرون برآمده نمیموند. چه علاقه دارد سمی؟ دامولازیا این خیل آدم نیست. ای آخر من به بنای بد نمیگویم، یعنی انسان دوست داشته‌اش رو از هر چیز ایمن نگاه می‌دارد، اما این دامولا چیم چه خیلی است تو میفهمی؟ خیر با ما چی عزیزم؟ اگر این خیلی خرسند باشند خودشان میدونند. راست میگویی ملیس جان، لیکی بیا رقص کنیم. چی گفتی ها؟ خیز. من با رقص. مرحبا. سیوال جان، بیا همراه یک رقص کنیم. شپاتی آبدار نمیخواهی؟ شپاتی آبدار گفتی؟ البته شپاتی آبدار گفتم. اگر خواهی آن شیشه را هم در سرت میده کردن میخواهم. خیر میلش خطاگی در من است آخر. دیدی ها؟ اونال از پسی حلی چخل میدود. اونال کمی با او اهمیت نداد. وقتی حلی قهر کرد زود خوشش به سرش آمد. عزیزم، یعنی اونا هم مرد زیبا با موفق صاحب جمال است، 5 هنر است، مانندی من. فروخ چی سکسته گفته ایستاده ای؟ آخر مانندی حلی دختر نمیابد. تو هم مانندی من نمیابی؟ تو کجایی؟ Ama turd ayakkabı dikene sandalan da yapıyor. هیچ با ما مانند نیست. من زیباتر هستم. من هم همچنین. چی شده ایستادم؟ این بسیار حسیاتی عجیب است. آخر من در همه جای ذوق حسیات را دیده ایستادم، او رو حس کرده ایستادم. چه سفسطه میگویم من؟ حالی خانم؟ نمیخوام، تشکر با شما. ینگا منم لیوین. تو اینجا چیکار میکنی؟ ای ینگا جان، سردان اونال بسیار غمگین است. در بیرون شما رو انتظار است.
التماس روید دل برداری کنید. اون سردارت رو گرفته از اینجا زود دفع شده روید. آخی ینگه جان چرا این خیلی میگی؟ با خدا که خلط شما رو من پوشیدم. سردارم یگان گناه نداره. او تنها یک گناه داره. شما رو دوست می‌دارد. رفته به اون سردارت بگو که مرا اینقدر آزار ندهد که رفته پگاه از او جدا میشم. فهمیدی؟ ای ینگه جان این پرابلم خودتونه. برای چیزی میگی بگو. اگر رفتی یگان چیزی خوردنش برکی کشیده. یک طرفیستا پایش کم شدن در کن ترد نخری عشقم آمدنت رو میدانستم. چی شد اونا؟ از من چی میخوایی؟ با کدام رو به اینجا آمدی؟ عشقم لطفاً این جدایی بی‌معنی را به آخر رسان. اونال چیزی بی‌معنی عینی حال در اینجا بودن تو هست. التماس از اینجا زودتر رو. یک دقیقه قپیدی رو دوستان تادها رو تقسیم کن. خانم سله یک بجنبونه. منم باز تو هم؟ خدای توبه. نمک؟ لابا اکا؟ او کیست؟ اکا و همون پولیس نیست؟ تو چی میگویی ها؟ با خدا در آنجا چی کار میکنه تو ها؟ بیاقل دولتی جاویدان منم. خانم سله خبقاتم نداز رقص کنی؟ بیا رقص کن زونه کرد. سلن از قفای آن چار چشمه می رود. از پسش رفته سودا. آی شرکت لیوین در اینجاست و چی میکنه؟ برادر دیدم محافظه رو کی گفت به فکرم آروم شد تو رفته برای دوام ده این کار رو با من بگو. شرکت آخر تو کو یو تاو یا برادر ما را هر مرکه پیش کردن که این مرکه شما هیچیه فهمیدی؟ نمیدید از این دستاتا رستوران تو معقول نشید بیزیم یه بچه همیجه ای حاله مرا دیدن نمیخواهد. همه این میگذاره سردار اینها را یک جا پسی سر میکنیم خواتیر نشوه من ماشین را زبادید کنم خاز رو چیکار کردی؟ در اینجا رقص بازی میکنی ها؟
از یک جا همین 50,000 را یافتم. احتیاجی تسجیلی داشتم. این نیه؟ این رو بینا؟ از احتیاج تسجیلی؟ خیر نباشد من از تو این خیلی 50,000 کم بگیرم چی؟ نه اکا جان، شما منو خطا فهمیدید. با یک مسجد کمک کردن میخواستم. راستی گپ باور کنید. تو کی را دروغ کرده ایستاده احمق؟ ها؟ با مسجد کمک میکرده. حاضر من اینجا تو را با دروغیت گر میکنم به خدا. نه اکا جان، من دروغ نمیگویم. از سببی که با دومولوزیو در یک جا زندگی میکنم، خواه و نخواه از بسیار چیز به من تاثیر کرد. یعنی به من هر روز پند حکمت‌های نو می‌آموزد. خیر نباشد دیگر گپ. این دومولوزیو بسیار شخصی بزرگ است. مانندی تو به عقل را برادر آورد که با او حلال باد. خیر اکنون از اینجا گم شو. اکا جان با اشتهای تو بلاحت باشه. چی کار کردی ایستاده؟ قیسنگر تا خوردستم سردارم. بسیار بامزه است. یک دقیقه. آزیر این اما بگیر باجه تبخر. وای چی است؟ این شیرینی شخصی که حالا هم شناس نشده. شیرینی داماد دامولازیا. من این رو به کسی مانند کردم. با کی سردارم؟ دومولو برای همه خدمت‌هایتان تشکر زیاد. بابایم برای فاتحه بسیار خرسند شدن. خرسند کردن یک شخصی پیر بسیار کاری خوب است. چون اویده دار میشویم باز بسیار در خرسند میشویم. آی دختر یک بار خرسندی من را هم فکر کن خیر. البته با شما ساخته هم باشد اویده دار شده بابایتان رو خرسند کردن مرا هم خرسند میکنند. پس همین خیلی بابا این فرسود از کجا پیدا شد؟ تو هم مانند نکردی پسرم. با کی سردارم؟ پسرم وای هست کو وای او. چی سردارم؟ وای هست کو او. کارتاکل نگو خاموش. حالی راست میگوید. عقلم رو خوردم لیکن این رو به من ده. با مزه بوده. معلوم که تنها ماندن خواستیده. شما بلاچه ها. این دستان یک عمر از یکدیگر هیچ جدا نشوند. و شما خوشبختی ها خواهانم فرزندانم. تا صاحب فرزند شدنت صحت شدنم را از تو پنهان میکنم زهرا جان. دومولا یک بار دیگه مبارک شما. خدا خوشبخت گرداند شما را. تشکر. هرچند برای در فاتحه یگان مشکلی نباید گفته پاسبانی کردیم اما خفه نشوید آقای ایرج. نسبت شما بسیار در خجالتم. دومولا استغفرالله. ایرج خیر مالش اکنون بخیر باشد. خیر مالش. این چی مقصد داشت؟ استاد دیروز با امید فاتحه‌تان یگان سوال نپرسیدم. به خدا دلم آرام نمیگیرد اگر نپرسم. بسیار خوب فکر کردی جرید. یک در فاتحه از من سوال میپرسیدی حال من چی میشد؟ تشکری جهاد. استاد گپتان تمام شده باشد پرسم. بپرس تو در جانم زدی. استاد با جای دیگر کس نماز خواندن جایز است مگر؟ این چه خیل سوال است هجری؟ مگر این خیل سوال می شود؟ مگر با جای دیگر کس نماز میخوانند این چه خیل می شود؟ تو این سوال را از کجا برآوردی؟ استاد هنگامی از محله گذشتم بعضی برادرها گفتن هجری با جای ما هم نماز بخوان، از همین سبب پرسیدم. در محله چه برادر داری من نفهمیدم. مگر این خیل می شود هجری با جای دیگر کس نماز خواندن آخر جایز نیست؟
آخر اگر یکون شخصی به ایمان با تو بیاد که اجری به جای من ایمان بیاد، ایمان میشود؟ نه نمیشود. نماز خواندن هم نمیشود. خوب نبود و با فکرم شد. فهمید یکنون؟ نوشتم استاد. نوشتی؟ نوشتم استاد، قید کردم. با خدا آفرین اجری مانندی پرینتر. خدا راضی باشد استاد. فرمایش تا باز. مایلش استاد، سلامت باشید. های پسر، تو اینجا تنها چیکار میکنی ها؟ تو یکون کس نداری؟ این رو بین ها؟ نامت چیست؟ این چی گفت خودش؟ یعنی گفت نمیزنی؟ اگر گفت نزنی چی خیلی یک دیگر رو میتمیم ها؟ مایلش خوب گفت نزنه و اقلا از اینجا با هیچ کجا نرو. اگر پدر و مادر را در اینجا گذاشته باشن و مادر تو رو یابن. چی پدر و مادرها هست که کودک رو پرتافته رفتن؟ وای با مغازه شیرینی ها برم. کنی بیو با من اقلم با مغازه شیرینی ها رفته در اونجا انتظار شویم. پدر و مادر را اگر بیان تو رو در اونجا میابن. نامت چیست؟ نمیگویی یعنی؟ بیا رفتیم. آخر این کودک رو به حولی مسجد پرتافته رفتن. چیکار کردن؟ کنی بیا. سلام خانم سیوال. چی اینقدر شیرینی تو؟ ماشاءالله. دومولوزیو این کودکیست؟ با خدا نمیدونم. شما نمیشناسید؟ نه نمیشناسم. از کجا شناسم؟ نه آخر شما در این محله از من زیاد زندگی کرده. از این رو پرسیدم. من از مسجد آماده ایستاده بودم. در کنار راه نشسته دیدم. این رو با خدا با فکرم پدر و مادر نداره. پیشتر رو ندیده بودم دومولو. نام چیست؟ چشم نرسد. بسیار کودک آرام و خاموش بوده است. با خدا که بسیار آرام و خاموش است. هیچ گپ نمیزنه. خانه‌تان در کجاست؟ دائما میخیل است. بر دوام میخیل است. جواب نمیدهد. دومولو کی بودنش رو از کجا میفهمیم؟ من هم یک چای میگیرم. یگان چیزی خوردنی دارد. پولش رو این دومولو میدهد. خدایا توبه، تو گپزن شدی؟ پولش چیزی نه، ما میسپاریم. مایلش چی میخوای کنیگوی؟ چیزی باشد نخورم. خیر مایلش. دومولو شما چی میگیرید؟ تنها یک چای. مایلش مرحمت عزیزکم. تو دومولو هستی؟ بله. مانند خرس خوب می رود. فوس فوس. سلام. سلام. چی اینقدر فوس میکنی ها؟ بیدار شو آخر. در اصل تو چی شد؟ به این سر به بالایم برمده. تو خوب نکرده ای؟ خوبم نبرد. زورو باز چی شد؟ چی شد به تو؟ سیلین من فاتحه شدم. زورو عجایب استی آخر. فاتحه شده بودی، فقط یک انگشترینی بس شد. یگون کس شنود فکر میکند که 50 بار انگشترین عوض کردم. این خیلی نیست عزیزم، تنها انگشترین عوض نشد. خیر چی بوده است؟ همه چیز رو اکنون به رسمیت در آوردیم سلین جون. زورو به رسمیت در آوردم گفتم. آخر تو خود به دروغ خواستگار شده بودی، باز به دروغ فاتحه شدی. مشکل در همین است آخر عزیزم. در گذشته تنها یک دروغ بود، حالا اکنون همه چیز رسمی شده است. خیر مایلش زورو اوف کرده نیست؟ چی کار کنم سلین جون؟ چی کار کنم؟ آخر برای بازی بودنش وجدانم راحت نبود.
چون انگشترین فوتیه رو انداختم باز دیدم تنگتر شدن رو آغاز کرد مانندی که یک برزگ و آمده در نظرم نشسته باشه. معلوم که نشسته است. معلوم که نشسته. تو مسخره از من گیر. روجان گوش کن، اگر یگون شانسی دیگر می داشتیم به این خیل کار دست نمی زدیم. خیر میلش روز میگوی. جونی من برای تو میگویم از فکر کردن در حقیقت بیمار میشوی. کمی این رو فکر نکن، راحت باش. ها؟ حالا میبینی همش خوب میشود. به خدا میشود؟ نمیشود؟ میشود؟ البته میشود. میشود؟ البته میشود. خوب نکن. مایش زورو خوب نمیکنم. اگر خوب کنی؟ خوب نمیکنم. حالا هم نامت رو با ما نمیگویی؟ سعید جان بتوانید سوپر سعید جان گویید. نامش سعید جان بوده از دامولا. را سوپر هم داشته است. آخر مدام سوپر هستی چرا 2 ساعت شد گپ نمیزنی؟ خیر نام شما چیست خوشرویک؟ بسیار شیرین بوده است. نامی من سیوال. من سوپر قهرمانم. سوپر قهرمان. هیچ کس از دست من خلاص شده نمیتواند. من سوپر قهرمانم. سوپر قهرمان. پسرم مالش چیست تو؟ این چیست؟ چیزی باشد کنی بیده. چی است؟ چیست؟ بیده. چی است آخر؟ پسرم بیده. خدا تا با این صد. من سوپر قهرمانم. سوپر قهرمان. آمده ایستاده است. هیچ کس خلاص نمییابد. سوپر قهرمانم. من سوپر قهرمانم. خانم شما با این یگان گپ گویید شما رو گوش سوپر میکنید. قهرمان. سعید جان شیرین نکن. نشسته کمی یگان چیز بخور میلش. شما دولت؟ آخر کمی پیش پرسیدی جواب دادم. دامولا هستم. مایلش خانم با من اجازت. شکر که شما رو گوش میکند. اگر گوش نمیکرد مغازه رو چپاگردان میکرد. تو بگاه مادرش میاد و هر حال او را میابیم. اگر نیابیم کفتکوب کرده برای یافتن کوشش میکنیم. مایلش من باید روم. خاموش نشین سعید جان. مایلش خیر تا باز دید. با شما برای کار دامولا. سوپر سعید جان. سیوال چشمان شما کبود است. رنگی از همه داشته ترینی من. تو هم بسیار شیرین هستی. خیر کنی با من نقل کن. سیوال لبای جانم یک چیز رو گویم. دیروز هنگامی دست دامولازیا رو داشتن حس کردم که دست زاغی سیاه رو داشته ایستاده. برای خانم زهرا صبحانه تیار است. تشکر پیشنهاد حاضر می آیم. حس کردم گفته چی رو در نظر داری؟ یعنی تاثیر کردم؟ چی دونم؟ مانندی ای زورو اولی جواب است. چی میخندی؟ مسئله جدی رو فهمانده ایستاده. تمام مایلش دیگر نمیخندم. تمام. اگر نخندی چیز دیگری رو فهمونم برای تو. تو حالا یعنی از دامولازی متاثر شده ها؟ پر این خیلی نیست. تو هنگامی دست زیو رو داشتنم دستش ناشناس نبود با من. در دست زاغ سیاه هم این احساس رو کرده بودم. بسیار احساسی مانند است. زهرا تو به دامولازی عاشق شده ایستاده. به خدا بسیار خنده آور است. به خدا در اصل هم خوب می شود فوتیه رو گذراندید. بله بله.